ساده خوش بی به دیدن یار، به شوق گلم به امید بهار. ای گلی که دنیا همه زخمه، ما هر ساعه دیدم گلم کلمه. سلام. چپت آقا kızas. Fatma baş temas diyor ve çağırış verdi. Medine Hanım gibi ta daha böylemiş. Bivaristan. Neresi? Şahane baş. Havası sarmar verdi. Assim. ببین خیلی برام شو ها بفرم Artmış. Ben خوردم و این بیشتر دوار دوست داشتم. داشت کنم سیستم خرید. آت خرید؟ حالا به تمام مکانی رو بخرید. سودین داشت کنم سیستم. Direnci, da bosta ne böyle? Non so sia no. Sassu tu. Hadi şerban kuracağım. Ne istedim, ne istedim. Şerban kuracağım. Şerban kuracağım. Allora, comunque tu o segui le cose. Comunque, vai le cose. Allora, ne tocca. Artık mesela geçecek. Just so güzel. Şurada.
سلام قشنگ. خبر خوبی سلامتی؟ حال فاطمه خوبی؟ تو خوبه؟ فاطمه هم بر نبی بردیم پیش دکتر آمدی بردیم پیش دکتر یه سرم با 13 آمپول بهش داد مریض ایستی؟ نمیدونم چه میتب داشت و کلا اصلا دستگاه بیزون بیرن سرماخوردگی نمیدونم الا بریز خاصی نمیگیره داریاش مصرف کنی و موقع خوبی بود. حالا دارو همه تینیش براش سرم با 13 همه چیزه حالا بینیم مرچی خدا بخوام بینیم بهتری بویانه مصرف کنی خوبی. زمان نشنش نه چی زنده؟ به خسته نکن نه کار خاصی نیست تا مرچی. آرتمیس ایلوها نه خوبی؟ مادر خوبی؟ حالت بود در قاشق چی خیلی دارم؟ بله تروبی؟ با مدینه خانم بردیمش پیش دکتر یه سرم واسیزن از چیه مالش بهتر رو بیه دستی دار نمیده. بقلم باید بسته میشون این بسته میشون به تا تک تشکان بودن گو آتیس بسته میشون Böyle bir bastayım sonra fit. Bastayım. Abi میخوام. نمیخوام. J'en ai besoin bastayım sonra aussi. Ne de bastayım sonra. Yok ya. Yok. Rahatsızım. Sen bu sıfır tapayım. Sen bu sıfır tapayım. Destmem ki bilen tapayım. Destmem ki. Destmem ki. به دست من بگی؟ یه دست من اینجا بگی؟ بیو بزی بزی بیا بیو Taştım. Ben bu estekamı uzadıyorum. چشمای قشنگه که دلم گیره واسه چشمای قشنگه که دلم گیره Karışım. آتریس آتریس خوبی بابا؟ ها؟ خوبی؟ حالت خوبه؟ سلامتی؟ چه خبر؟ Neresi var? سلام علیکم Ha? Neresi var? سلام علیکم Veya yakın. Evreni. Dur. Yayla. Yayla. Ne? Başaran bırak. خوبه بتابه بیبیو تابه Rahat maaşı. بخیال شناسی بیام خیلی تبسیتی تخورون چی سیستی سخر؟ باید سخر سی؟ ادیش برو آره که بسیم بوسون بیما بوس کن بیما بوس کن
همین بود همین رو باره میخوام بخیر سه کوب بیشتر بیرون اسمش چیه؟ اسمش چیه؟ سه کوب بیرون Oraya bir şey oluyor. Söyle. Vero, vediamo. آرتریز خوبی تو؟ سلامتی؟ آیا خوبه؟ آرتریز خوبی؟ حالت چطوره؟ خوبی سلامتی؟ واسه چشمای تشنه چه دلم گیره سلام خوبی؟ آها سلامتی خشی جون کردی؟ یه خورده هم بدنصیبی هم قریبی خب بفرما می‌شناسیم. بفرما خوش آمدید بفرما بفرما تامی این نواز ها آقای وحش یا الله آیا چه تو آمدار که بود کنی تانم این خواستم پیش وحش خوش اومده آقای بچی خوبین سلامتی قربون خیلی منتظر تو بودم یه خورده شرمنده یه خورده هم بدنصیبی تعداد پرونده زیادیم دست مسئول در بعد نکنه. از وقت داریم مثلا دست در نکنه خودتو بفرمایید بشینی از کار خوبی؟ ممنون سلامت خاطر ما هم شرمنده یه سرمایه خانم آیا خواهش نکنم میکنم دست در نکنه خب او رو شما داخل این صحبت کردین حقیقت زیاد هم شلوغی هم متوجه اصل جریان نبودیم فقط ایتو که یادداشت دادم گفتی این پسر خونده تو هم نیسته گفتم اونم جریان سنه مازرات سنه او رو خود دیدونی رای باقی نیسته رای از من یک قاضی ده من تا احترام تلاش خسرو آقا چینا هم خیلی مهمه بفرمایید الان شما منم جریان سبید چشم ما هم تمام تلاش ما قبلا با این آقا شهرام و او خانم معصومه که مادرش بود ما با هم ازدواج کردیم با هم زندگی خوبی هم داشتیم و همون زمینی که الان کلبه شد توشه خب مال منه همون خونه که با شهرامی ننده توشه همین زمین و همین خونه همش کلن به نام من بودن من دیگه زدشو نصفشونو زدم به نام آقا شهرام تا همین با هم خوب بودیم تا اینکه یه روز رفت یا دختری به نام فاطمه عاشق همدیگر شدن و با هم مادرش و فاطمه حاضر بودن پدرش حاضر نبود پدر فاطمه میگفت که نه اصلا من اگر وکیل گرفتم ما هر روز پاسگاه و سرباز معمول میآورد اینجا قبول دار نشد میان کیلومتر اسم کوچیکتون اسم آقا فرهادم دیگه خب ایرون نوشتم که مالک اصلی زمین هم خودم بله ما خودمون ولی خود یا برگ برنده فعلا درسته ولی فقط خب مقداری که میگفتی انتقال دین به به اسم نام خوش است خدا سنه دومی یوی که گفتی موقعی که رفتیم خواستگاری طرف و بودور بارکلا و مادرش حاضر بود با دختره درست خب ولی پدرش نبود
پدرش حاضر نبود. درسته. منم به خاطری که مثلا بگم دردسر برای آقا شهرام نشه رفتم راستیاتش با که شهرام بفهمه من رفتم پیش اینا که گفتم زن به این شهرام نه اگه بنا باشه که پدرش مخالف کنه درست. ما نمیخوایم دخترتون به فاطمه باشه. بله. بفهم. اینا اومدن یه جور دیگه به شهرام گفتن که این پدر که اومد و گفت که اصلا زن به این ندین و این خوب نیست و این زن داره و از یه حرفا. درست. خلاصه یا آقا شهرام هم اومد گز کرد با من مادر شوادار کرد که باید از آقا فرهاد طلاق بگیری. درست. حالا چند تا وکیل گرفته آورده و هر روز درد صدر من درست میکنه. چند وقت با شیرینی و چند نفر هم برده اونجا که روز زدم هم فایده نداشت. درست. پدر مادر جفتتون ناتنی. اون مادر واقعیش نیستن. درست. مادر واقعیش نیست، این هم پسر واقعی من نیست. وقت نظر اصلی خانومت چنه؟ باید موافقه یا الان فقط طرفدار شهرامه؟ طرفدار شهرام راستیاتش این حاضر نیسته. وقت زمینی ملکی چیزی به اسم خانم تو هست یا نه؟ نه به اسم اون نداره اما به نام شهرام هست. وقت چقدر این زمینه به اسم شهرامه؟ راستیاتش این زمین و اینا همشون به نام خودمه. وقت این ساختمونی که الان داخل زندگی کنه ساختش با چی؟ ساختش اونا خودش درست کرد. خود یعنی شهرام کلاً با هزینه خود شهرام خودش رو درست کرد ولی زمینش مال منه. قبل از اینکه اتفاقات این بحثن به تو شروع و این ساختمون ساخت یا بعدش؟ نه بعد ساختش بعد این برنامه شد. یعنی از قبل هیچ مخالفت یه چیزی نه بین نداشت. نبی نه بعد اینکه به قول خمودی کارش شروع که به مخالفت کردن. اینطوری و بیزنیانش ایستان ندست شما از اونم خودش یه وکیلی داره راستیاتش. وکیل داره؟ وکیل داره بعضی موقع میارش اینجا منم گفتم اصلا من حاضر نیستم من نمیام گفت من میرم طلاق یابی میستم گفت به تو نمیتونی این کار انجام بدی. مریش شما بده مریش سنگینه؟ مریش هم اون موقع خود کم بود ولی حالا یه بخوان مثلا امروز خیلی میشه. یعنی حداقل تو که حسابی کنی نصف زمین با نصف ساختمانیت با مریه با تعریفش باز بودیم حالا من نمیخوام طلاق بدم آقای وکیل. همین سوالم همینه. خب راست رسیمی هدف طلاق ندادن یا خیلی ملک اموال داره است؟ نه ما اصلا کاری ملک و اینا ندارم راستیاتش. یعنی من گفتم اصلا میزشو به نام خودشو هم بازم قبولدار نشد. حالا اگه زمین ها اینا که به نام منه مثلا من هیچ زمان شهرام اینا از خونه بیرون نمیکنه از زمین اینا ولی به محضی که میره به نام اونا از من میگه برو بیرون. یعنی شما ترستون از اینه که اگه زمین به نامتون کنی باشه حتما منو میندازه بیرون من دیگه هیچ مدرکی ندارم. اگر سندی مدرکی چیزی اونا ارائه بده که اگه شما این زمین سیاه رو واگذار کردید طلاق نمیده با شما زندگی میکنه شما حاضری کار انجام بدید؟ خب اگر این کار کنه انجام بدیم بله میتونم چه زمین بهش بدم مثل زمین شد. شخصیت خود شهرام چطوره؟ آدم بسازیه بد اخلاقه؟ نه شهرام خوبه ولی از همین که من رفتم اونجا گفتم من فاطمه رو ما نمیخریم و شهرام راستاد من دروغی رفتم گفتم که شهرام زن داره بچه داره اینا به خاطری که خودش کار که پدرش گفتم دردسر برای این درست نکن آدم وادار میکرد. مخالفت اصلی شما خاطر خود شهرام. من منظورم که به نفع خود شهرام بودی شهرام و اون مادر فاطمه و اینا بعد برداشت کردن گفتن که پدرت مخالفه میای با مهندس یعنی همدرد شده. پدر فاطمه با شهرام هم خوب نیست. نه اینا اصلا خوب نیستن. نه از همین طریق استفاده کنی با شهرام صحبت کنی که پدر فاطمه قصد داره بینتون خراب کنه. گفتم من فایده نداره دیگه. من هر اگه چی بخوای از لحاظ قانونی خب من مشاور نیستم که بخوام بگم از این طریق وارد و یا از اون طریق اینش دیگه مربوط به خودتون بهتر میشه. اگه از طریق قانونی بخوام بهتون بگم شما صاحب ملکی یعنی بیترین بازور تهدید قانون نه که خودتون دست بکارید از طریق قانون مجوز بگیرین که آقا اینا دارن داخل ملک ما به صورت غیر قانونی زندگی کنن ساخت سازی کنن مشکل سیم پیش یاره از این طریق وارد اون شهرام تحت فشار بنید یا از اون با فاطمه صحبت کنید اگه میونتون خوبه تا فاطمه با شهرام صحبت کنید. نه فاطمه با منم خوب نیست.
فاطمه خوب نی، مدینه خوب نی که مادرشه. گفت چون که اومدی که مخالفت کردی گفتی با شرم ازدواج نکن اینا، یه جورایی ازت نیستن، شما جور با من نیستن. فاطمه دستتون توی کاسه بود که اتفاق نیفته. شما خیلی شراب میخواستی، او فقط ولی خب قبولدار نیستن. میگه نه شما با پدر من همدست شدید، نمیخواستی که ما با هم ازدواج کنیم. درست. شهرام همینطوری برداشت کرد. الان دقیقا چند وقته که خانمتون جدا زندگی کنه؟ دو برز. 2 ماه. درسته. و همین 2 ماه کلا شهرام باش زندگی کرد. شهرام دیگه با اونجا با هم زندگی میکنه. میکنه. اخلاقی چی هم تا حالا سرش انجام نداده. نه هیچی. یعنی وقت شکایت هم نکرد. اولین وکیلی که گرفتم شما گفتم شاید اینا یکی رو میبردن، گفتم به راه بیاین بسا مثلا، یعنی میخواستی محلی محلی درست بشه تا فایده نداره. خب من که اول باید با اجازه خود، یعنی تا شما اجازه ندی نمیتونم هم با شهرام صحبت کنم هم با خالقتون صحبت کنم، ببینم میشه غیر قانونی که نه ها از لحاظ محلی عرفی خودمون صحبت کنیم این دعوا حل فصل بشه. اگه دیگه نه منم دیگه مجبورم از چارچوب و قانون وارد بشم، تمام تلاشمو برام موکلم کنم. شاید اینو نمیتونم بگم و حق به جانب شما هم نباشه، ولی من شما موکل بعد با از تمام تلاشمو برای شما. من میخواستم آقای وکیل کارمون رو دادگاه اینا نکش. درست. یه وقت امکان داره اون بگو من طلاق میخوام، مهریه میخوام، و وقت که این زمین ها رو هم قبولدار نمیشن برای مهریه. باید خیلی بنده. اول باید ببینم مهریه چقدر با نرخ امروز برآورد کنیم، ببینیم چقدر ملک شما ارزش داره، کم و زیاد. امیدوارم که کوتاه نکشه، ولی عده کشید مجبوریم این کار رو انجام بدیم. ولی خب اول دوست داریم به صورت محلی، چون دست دادن نکنه. حالا تو یه جوری برنامه شما شما کار به پول نداشته باش. نه خواهش شما باید با شهرام کار به دادگاه و قاضی اینا نکشه. خیلی به من این وکیل هی میگفت یا اونجا نامه به من میداد، من نرفتم. وکیلش سالمه، وکیلش میخواد وکیل اصلا من بهش گفتم شما باید دتا رو به هم برسونی، شما داری هی این کارا رو انجام میدی برای چی؟ اصلا اگه خانم معصومه و شهرام من قبولدار میشدن وکیل وای نمیساخت. بعضی موقع من دیگه باش دعوا کردم بس کشید. بعضی موقع برای پول تلاش میکنن. حالا من نمیدونم چقدر پول شهرام بهش داده بود که اینقدر اصلا که ما هم دیگه رو میخواستیم این مخالف میکرد، منم باش دعوا کردم واسیاتش. الان شما خونه آقا شهرام و من سراغ دارم الان خونه شونه با همون خانم معصومه اینا. وقتی این سر صحبتی دعوایی چیزی بزنی چیزی بینتون نبود، نه ما هیچی ما فقط دست بار من یه شیرینی گرفتم و با دست نفر رفتیم اونجا 3 بار قبولدار نشد. شیرینی ها را پرت میکردم میدم تو خاچا و قبولدار نشد. اگه خدای نکرده کار به مراحل قانونی کشید یه رفتیم دادگاه، او چند نفری که میان دیگری میکردن بخواهیمشون به عنوان شاید میتونن بیان تو نه دادگاه. اونا نمیان، اونا راستیاتش نمیان. اونا هم با شهرام یفته جورن. اونا به خاطر که رفیق شهرام بودن من میبردمشون که درست رو اونا رو بگیره. اونا هم اونجا که وقتی یه قبولدار نمیشه با شهرام زیاد احسان به ما کرد، ما مجبور شدیم بیاییم. حالا به نظر خودتون ته دل نظر خانمتون چیه؟ من نمیدونم اگه بخوای شهرام هم نمیذاره راستیاتش. یعنی الان مشکل اصلی شهرامه. شهرام نمیذاره. اگه اون نمیدونم من که میدونم اون رفتارش ازم باز شهرام بدتره. خانما شیرینی نبر میذاره ترک میکنه میره او پای. یعنی از شهرام یه خیلی وزن چیز داره. وقت کل مشکل خانمتون با شما فقط به خاطر مسئله ازدواج شهرام بود. همینطور بود، چون که قدری اونجا گفتی زن بگین ندین و این زن داره بچه داره اینا، تو با ما همکاری نکردی. و یعنی من اصلا خود عقد فاطمه و شهرام من خودم خرجش دادم. من خودم مثلا کل هزینه شد. بعد که دیدم باباش اینطوری بود و هی درد سرم شد، گفتم آقا اگه باباش راضی نیسته به درد ما نمیخواین دختر. حالا آخرین سوال، دوست داری از روش قانونی وارد شیم یا میخوای صحبت کنیم باهاشون ببینیم نظرشون؟ شما یه کاری که تو این محلی درست بشه بهتره. چون اگه رفتیم اونجا خانم معصومه میگه من مهریه نمیخوام، ما چه با هم
باشیم چه نباشیم میتونن ملیه بسونن درست. او قانون آره دیگه. چون شنیدم. آره دیگه. یه وقت میبینیم مثلا که ملیه میخواد زمین همه سر به نام خودش میزنه، درست. یه روزی اینطوری هم بگه یالا حالی برو بیرون. نه خود یه درست یه خورده از روستا دیر بودیم ولی درس شهری چیزو خوندیم. اگر روزی قرار بود که شما برگردیم کنار هم زندگی کنیم و شما اون که اموالتون رو به نام خانمتون کنیم، یه دونه تعهد محضری هیچ گونه دخالتی شهرام در زندگی شما نداشته باشه برای جدا کردنتون، نه که رفت آمد نه. درست. خود خانمتون هم تا آخر عمر در کنار شما بدون مشکل زندگی کنه. حالا باز ما اگه همچنین نامه محضری به شما بتونن بدن، بازم بعضی ها پول دوست دارن، بعضی ها زندگی. حالا شما هر جوری خودت میدونی که مثلا که به ضرر اونا هم نشه، ضرری برای اونا نداره. من بگم آقا خانم میخوام با هم زندگی کنی، نمیخوای که کار خلافی کنی یا گناهی کنی که مثلا خدای نشه. اصلاحی میکنم که سالم میپرسن چون تو دادگاه مطرح میشه، بعدا مجبورم قبل از اینکه قاضی از شما بپرسه من در مورد خصلت شما بدونم. دست به زن داری؟ نه من اصلا نمیزنمش هیچ. یعنی تا حالا هیچ گونه دست به نه هیچ دعواش نکردم. این هم میشه یه پوان مثبت دیگه دستتونم. بله نه خاطرت نباشه از این، از لحاظ ضرب و شرب و اینا نه هیچ. فقط برای همین یک کلامی که من رفتم خونه اینا به اینا گفتم که آقا شهرام زن بچه داره که پدرش دست از سر ما برداره. هر روز پدرش میومد خونه میگم که چرا دختر من میخوایم بدبخت و هیچ راهی وجود نداره که خود پدر فاطمه بیاد وسط از شما طرفداری کنه که چرا یه راه بود گفت که شما باید خود زنش حاضر نیست که با من مثلا زندگی کنی. درست. گفت اگر زن من حاضر کنی که با من زندگی کنی من تو عروسی شهرام فاطمه مخالفت میکنم. ما رفتیم اونجا زنش قبولدار نشد، مدینه قبولدار نشد که اونجایی. گفت اگه نه اسم عروس فاطمه درسته؟ فاطمه مادرش هم مدینه، مادرش مدینه حاضر نشد. فقط مهندس به این کلام گفت شما باید با زن من صحبت کنی که با من زندگی کنه تا من یعنی مخالفت نکنم. شرطی که پدر فاطمه مخالفت نکنه این که دوباره با مدینه با مدینه باز زندگی کنه. این هم رفت یه زن گرفت. زن گرفته این 5-6 سال اینا را ول کرد. یعنی مشکل مدینه با مهندس این مهندس زن گرفته. مهندس زن گرفته اصلا تو این سال اینا هم پدر مادر فاطمه که مدینه باشه خانم اوله یا خانم اون مدینه خانم اول شه. منقصر هم نبود، یعنی خاطر میگه چون که این 5 سال 6 سال ما ول کرد بعد زن گرفته تو فکر ما نبود. حالا که دخترم موقع مثلا میخواد عروسی کنه اینا این اومده به زام شده. وقت از لحاظ مال و اموال پدر فاطمه مهندس وضعش خوبه؟ بله نیست، نه خوب نبود. من زیاد اطلاع کاملی ازش ندارم که چی درست نداره، ولی میگم میخوام دختره بدم به یکی دیگه. دختر قبولدار نمیشد که خود دخترم شهرامو میخواست، اینا هم دیگه میخواستن. اون مهندسه میگه میخوام بدم بهش به یکی دیگه. شهرام ازدواج کرده عقد کردن، اینا عقد کردن باید یه عروسی بگیرن. وقت اگه شما شرط عروسی براشون بذارید تو عروسی تمام کاراتون رو انجام میدن چی شهرام؟ من همینم حرف ندارم، من همینم میتونی اونجا پیشنهاد بدیش. الان من بخوام برم پهلوشون شما میخواید همراه من بیا یا میخواید من نه من دیگه نمیام، دیگه خوب است. من به خاطری که شما وکیل گرفتن شما برید با من صحبت کنید. اگه من برم اونجا که اصلا پرتون میکنم بیرون نمیذارم جا وایسی. من اول که رفتم من از این پرونده ها از این یادداشت ها از اینا هیچ صحبتی نمیکنم، یعنی به طور قانونی نمیخوام وارد شم. به قول محلی خودمون سعی میکنیم محلی درستش کنیم، صحبت میکنیم ببینم راهکاره چیزی پیشنهاد شهرام چیه، شرط شروطش چیه برای قبول کردن چیز. اگه دیدم دیگه قبول نمیکنه اولین کاری که باید بکنیم باید اینکه از شهرام شکایت کنیم. شکایتتون چیه؟ این مداخله در زندگی زناشویی بین شما رو داره در خدمت. حالا من باید صحبت حالا شما بشید تا من یه چای برام دست خدا بیدارو. خیلی ممنون. موقع چای دست آقا دست در نکن آقا. شما یه کاری برای من بکن، شما کاری به پولی ناش نداره. نه دست موضوع پول نیست. برو باش اینا صحبت کن قربونت. حتما برو باش صحبت بکن. حالا
بعد آموزش کن. چشم من همه آه، تلاش قربونت، میکنم سلام. بعد خبر شو بهتون باش اگه وقتی هم موقع برگشت یه نامه میرو با تو تماس خب باشه دست بزن. خیلی ممنون الله الله احوال سلام علیکم. سلام سلام. وقت بخیر خوب شما. سلامتی سلام علی بفهم. سلامتی سلام. سلام خوبی سلامتی معصوم خانم درسته بله درسته. خوبی سلامتی به خدمت نرسیدیم. خواهش کنیم من هم اگه اجازه بدید یه 10 دقیقه 5 دقیقه مثلا وقت البته بفرما. بفرما. باش شرمنده. مولا بی زحمت یه چایی یه چیزی اومده. شرمنده باش قربونت باش. خوبی سلامتی بفرمایید. ببخشید دیگه خواهش کنیم بفرمایید اونده چند به هم ریخته ای. باش بخشید. مولا یه چایی درست کن. مادر واقعی تو که نیست درسته؟ از قبل پرسیدم برام خوبی سلامتی راست یادش آقا فرهاد دیروز داخل جلو دادگاه دنبال وکیل گشت در مورد همین موضوع که شما باعث رو بینه که معصوم خانم دارید آقا فرهاد لد کنه باش خوب نبومیدشون تقریبا الان نزدیک در 20 دقیقه نیم ساعتی بعدش بیام کل اتفاقات همه چینا در مورد شما و خوشو و فاطمه و مدینه و کل داستان هم سین گفته الان اولین خواهشی که همه که از طریق محلی وارد بود یعنی همه تلاش تکا همه زورت بزن ببینید پیشنهاد شهرام بسنید پیشنهاد معصوم خانم بسنید حتی حاضر رو بی کل ملک اموال همه چه بزنید اسم معصوم خانم فقط دوباره با هم زندگی خواستم اینم صحبت اصل صحبتت چنه موضوع چنه لا ببخشید من ازتون معذرت خواهم ولی انگار که اشتباه شنیدینه من داخل زندگی مادرم دخالت نشدم کسی از هم جدا نشدم مادر اصلا همتون زریانی نه اشتباه کنم با فراد حالا اصلا جفت سی وکیلش فرستاد تا زیرو با عنوان وکیل که نیه بگوی بیشتر بنده خدا دوست داره محلی درست دوست داره اسم حتی به موقع اسم وکیلتی نه یا یه جوری صحبت که بتر نه بگو یه جوری صحبت که راضی بون برگردیم چون واقعا زندگی من دوست دارم یعنی اسم وکیل به دوست ندارم سریع حالا با صحبت چیز در نظام اصلا توری شما نه خواهش کنم. درس وکالت خوندید درسته؟ بله یه به عنوان وکیل آقا فرهاد تشریف بله. بردن بله. الان من نمیدونم آقا فرهاد چه چیزی بهت گفته ما جواب رو میدونی چیه ما نداریم فرصت رو باره به آقا فرهاد داریم دلیلش دلیلش شما چه در زنده ما نیستین نه یا آقا یا مزاحمت ایجاد کنه ما خواستم با یه دختری عاشق هم بیاریم خواستیم ازدواج کنیم یا آقا من مخالفت چیده با ازدواج کنیم الان ما قبلا کنار هم خیلی شاد بودیم کنار هم زندگی شدیم احترامش هم خیلی داشتم به عنوان پدر خوندون اسمش بعد به مرور زمان یه با مادرم بدرفتاری که با اذیت چیز یعنی اختلاف شما با فرهاد به خاطر مسئله ازدواج خاتونه یا به خاطر بدرفتاری با معصوم خانم اول تکلیف کنه این وسط در این مورد روشن کن یعنی اول با شروع که با مخالفت با شما یا اول با شروع که با معصوم خانم بدرفتاری قبلا چند باری با مادرم بدرفتاری شد با یه حال که با هم ازدواج کردیم اینا جدیدن با هم ازدواج کردیم نه یه حدود یه سالی با هم ازدواج کردیم یعنی آقا فرهاد قبل از معصوم خانم هم زن داشتی یا نداشتی این موضوع مهمه معصوم خانم قبلا ازدواج بی طلاق گرفتن موضوع زندگی شد این یه الان مادر خونده ایمانی رو درست همون زمان
این آقای بشیری یا آقا فرهاد قبلا سنباری داخل زندگی مورد وضعیتی چی؟ مورد آزار قرار شیده. یه ما سنباری بهش فرصت بخشیدیم میشه یه فرصت دوباره بهش دیم. قبل از موضوع شما با فاطمه بله، خانم بله. معصومه خانم از یکیه ولی ما یه فرصت دوباره بهش که دوباره با هم زندگی کنیم. درست. ولی دوباره همون آدم بلوبی دوباره مادر اذیتی چیه دوباره از فرصتی که بهش دیم بیست به استفاده چی. یه حالا که رفتیم با این خانم نامزد کردیم اومده با ازدواج ما مخالفتی میگیم حقی که نداره چون صدر واقعی شما نیست حقی در این مورد نداره خیلی ممنون. تنها حقی که داره ملک درسته این زمینی که الان شما دارید داخل زندگی کنیم متعلق به آقای درسته فقط ساختش با شما میده ساختش هم مال موقعی بیده که مشکلی با هم نداشتیم او آقا اگه بخواد اقدام بکنه از لحاظ قانونی نصف هزینه ساخت بالا یعنی فقط هزینه ساختار نظری نصف هزینه ساخت به شما ایده شما نیتر از این ملک بیرون کنه این از لحاظ قانونیش در مورد مهریه به نرخ روز محاسبه بود شاید اندازه ملک ملال یا کمتر بود شاید بیشتر بود یهونش بستگی به قاضی و نرخ روز بازار داره حالا کار نداره اصلا موضوع قانون نیسته اصل موضوع که آقا فرهاد پیشنهاد داد که چه خرج عروسی چه هر گونه شرط شروع چه معصومه خانم چه آقا شهرام بده قبولی کنم فقط دوست دارم دوباره با معصومه خانم زندگی کنم اگه راهی داره حتی کل موضوع نبسیم که اختلافش تو باش بخاطر فاطمه بید اول بار مخالفت از طرف پدر فاطمه بید درسته؟ پدر فاطمه گولیزی گفت وقتی من دیدم اول ازدواجشون داره مشکل پیشی ها چون شهرام مثل پسر خون دوست داشتم گفتم یه چیزی بود که بینشون خراب نبود همین اول کار یا اولش کلا نبود یا اگه قرار رابطه اگه قرار من دوست داشته بود قید او خانواده نبزنه با ما و معصومه خانم زندگی کنه مطمئنا زن بهتر از فاطمه هم پیدا بوسیش نیتش خیلی یعنی قصد بدی نداشته متاسفانه این وسط گرفتار دام به قول مهندس رو بیده این وسط شاید آیه آشرام معصومه خانم زده رو شما شاید بتونه بگه شاید ته دلش دوست داشته باشه دوباره چی آقا فرهاد زندگی کنه نه آقا ما خیلی هم بشقیمش اعتمادش چون دوباره برون ورجر با هم زندگی کنیم دوباره ورجرش همون آشکارسان درست چی همون خیانت همون چی گوریزه فریبشتان یه زرافخانه با اون مهندس هم دست رو بیرن گوریزه و وقتی بینیم اعتمادش آدم نه ساده‌ای یه آدم ساده‌ای که سری کولی خره به نظرم لیاقت داره باری بخشیش نه یا پا شدن را درخواست خواستگاری دا آمدی نه پیشنهاد درخواستگاری دا چی؟ همین آقا فراسی نگفت نه بازار اون سی توزی ناره لا قشنگ سید نگفتی چه مقصر فقط اصلی تو چی بود آقا شهرام فاطمه نخواست پدر فاطمه مخالفت بی من بخاطری که شهرام پیش مشکل پیش نیا با این موضوع مخالفت کردم ببین آقای بشیری هیچ گونه بد رفتاری هم با معصومه خانم نداشتم دست بزنم اصلا نداشتم یه کل ماجرایی که خلاصش خواستم ستوم نکن ماجرا تعریف نکردستی ما آدم میگه چون کام زندگی مادرم یا زندگی بابام خواند خواهد کنم مادرم خودش یه سن بالغی طبعا زندگی خوش تصمیم بگیره ای آقا خوش بد رفتاری که با ما الان اومده وقت از مادر نامزد ما پیشنهاد ازدواج داد با مدینه خانم بله وقتی پیشنهاد ازدواج بهش مدینه داد خانم الان طلاق گرفتی یعنی؟ طلاق بیا بگیرفتی بیا خود درست الان مدینه نه چرا خواستم نشد ببینم از لحاظ قانونی میتونه درخواست ازدواج بدی یا نه که مشکلی نداره ولی از لحاظ عرفاً شهرن مشکل داره چون قصدش این بودی که بین شما خراب کنه خوش از او با مدینه ازدواج حالا اونش دیگه معلوم نیم من نمیگم شما راست میگی یا اونا اونش دیگه با خاصی مدینه چه جواب روش داد یه چند وقت از خونه بیرونش چیه دوباره اون از زیر مزرعت خواهی چونه بو اشخین من گفتم میبشکنه چند با اعتماد اچم رئیسی رفتی خونه مدینه هستی چی؟
شما آقای وکیل معذرتی خواهم شما کار اشتباهی کنید که از این آقا هم دفاع کنید شما کارتی آقا را قبول کردین شما حسین پور درسته؟ بله درست آیا حسین پور من دست وکالت خودم موظفم و موکلم دفاع کنم، یعنی هیچ گونه کار اشتباهی از سمت ما. شما خودتون وکیل دارید؟ بله کل حرفی که زدینه به وکیلتون پذیرفته که حق به جانب شما داره، از شما طرفداری کنه، درسته که در دادگاه یا جوری شما رو پیروز کنه که یا ملک یا اموال یا مادرتون یا هستین از او آقا برنده بود. از این سمت هم او آقا وکیل گرفته، من موظفم تلاش کنم چی موکلم اگر از لحاظ محلی درست نبود، چون کل هدف او آقا اینه که اول بار تلاشمونی بود که از لحاظ محلی درست کنیم. و چند بار با رفیقال خود شهرام رفتم برای بخشش، از خونه پرتمون کردن بیرون، بی احترامی بهمون کرد و خیلی زیاد بود، ولی باز شهرام رو مثل بچه خودم دوست دارم، چون میخواد دوباره برگردم باشون زندگی. ما نه اصلا دیگه ما اصلا هیچ فرصت دیگه به آقا نیام که بخواد بره زندگی کنیم. شما هم این آقا اصلا با خوبی نیشناسین. دارم بهتون میگم اگر شما واقعا آدم خوبی بود نباید از این آقا دفاع کنید. این آقا شما نیشناسین. یه ما وقتی الان مادرم خونه تنها بیمه بیرون این میرون مادرم اذیتی. یعنی دست بزن داره. دیگه همو آزار اذیت رواشی دارم. چند بارم پیامت چوبه سر گوشیش بیا دادگاه از خوش دفاع کنه، سر پروندهش هم نومد. دقیقا همین موضوع هم باش مطرح کردم، گفت مخاطری که دوست ندارم به این سمت برم، به سمت قانون برم، دوست ندارم بینمون خرابه و از هم صدا بگیم، اصلا سمت دادگاه نرفتم. همه تلاش من دارم میکنم که دوباره برگردم باشون زندگی کنم. حتی پیشنهاد داد کل خرج عروسیت، کل ملک منال زمین هم مثلا به اسم معصومه خانم یا به اسم خودونی که نه، فقط یه فرصت دیگه بهش بدید. ته صحبتون با شما اینه، آیا کوچکترین راهی وجود داره که آقا دوباره ببخشین؟ حالا چه اشتباه کرده باشه چه نکرد، چه شما مقصر باشید. اگه نه که بنده موظفم از راه قانون از موکلم دفاع کنم. نه آقای وکیل هیچ راهی نماره، ولی شما این هم بدونید که شما داخل این پرونده هیچ شانسی ندارید. آقای حسین پور اونش دیگه بستگی به قاضی داره، یک بستگی به مهر معصوم خانم داره که چقدر مهرشه. شاید نصف همین ساختمونی که گفتم متعلق فقط نصف ساختمون ها ساختش متعلق به شما هم مهری خانم نشه، شاید کل دارایی او آقا بازم کمتر باشه. یه راهی داره به صورت محلی حل. نه ما دیگه هیچ فرصتی میدیم به آقا بریم. حالا بازم به شما میخوام و چیز جفتمه 100% همه داخلی پرونده پیروزی کنم. حتی در مورد وکیلتون هم صحبتی که چیز بیشتر از شما تلاشی کنه که این زدایی صورت بگیره، این کار خوب نیست. یعنی نه ما ازش خواستم بهتون آقای وکیل شما هیچ شانسی ندارین داخلی پرونده، هیچ شانسی ندارین. حالا یه چیزی هم بهتون بگم، اگه آقا شکست بخره یا مو نه قرار آقا اعدام بگو نمو ته تلاشی که مدارو میکنم که دوباره این خانم و این آقا با هم زندگی کنه. شاید سرش خرده بود سنگ، اگر اشتباه کرده بود من قضاوت میکنم، شاید دوباره سرش خرده سنگ آدم و بی درست زندگی کرد. پیش شانس بید احترام شم واضحه در زنابادی بود چه نبود باید احترام شد داشته بود به حرمت همون 1 سال یا 2 سال یا 100 سال که با خانم زندگی شد. درسته اگه مخالفتی بود وظیفه شما به هیچ وجه نیست. خرج وکیل، خرج هرچی، خرج مادر اینه کلا به عهده خطه، اما یکی بخوای جای خانم معصومه تصمیم بیاری اصلا حقش با تو سعی کنی گناه کردن خود بذار خوش تصمیم. شاید ته دلش خوش بکاش مخاطب نباش. خیلی اعتمادش کردم. حالا من مجبورم از لحاظ قانونی باز سعی کنم سرتو بزنم همین محلی بهتر. اگه دیگه نشد متاسفانه خدای نکرده مجبورم از لحاظ قانونی عمل کنم. امیدوارم از همین حالا گذشته.
ما وظیفه بس کنم. هلا بشین نه ما خیلی خیلی ممنون. اعتماد آقا شما بشخیرمش دوباره بازم فکر کن، بازم زایدی نرفته. بازم نظام مردم یوگویی بازم زام تو بود. بچه آقا فراد از پشت پاچی نه رفته به چی دیگه فعلا تا ببینیم چی کنه. پشت جا چی در مجبور می بشخیرمش نه رفته به چی دیگه آقا فراد. Tamam Brante şey bir altını seviyor. باش برای بیارش تا چی درست کنم Mesela hangi böyle حالا برای نهار یه چیزی درست کن تا این آقا فرهاد خواست چیکار کنه بابا چی چی تمام رشکی کارش نه آشته بسته تمام به چی در بجا غیر ما می بشخیرمش هیچ وقت به اعتمادش نه من آقا رو چو خدا بشخیرمش میدون رفت دروغ به وکیل گفت 1000 تا دروغ سر هم چیز برای وکیل گفتی نمیدونم چطور با آقا توضیح داره برای چی درست کن تا ما هم برم داخل مغازه انشالله خموم ملی پرنده بریم بگون من برم داخل مغازه نوشابه بیارم باش Ben de şaştım. Kırılmışım. Şurada benim. Şöyle taşıyor. Evet, çürüm nizamı merdum yuhuyu prestaşıyor.
Zeynep'e teyzesi 60 sene oldu. Çay toplu. Bas.